به قسمت اول آموزش برنامه‌نویسی ESP32 با زبان پایتون خوش اومدید. قبل از اینکه بریم سراغ خود ESP32 شما نیاز دارید چند تا چیز رو دانلود کنید. اولین چیزی که نیاز دارید دانلود کنید یه دونه IDE. IDE چیه؟ یه فضاییه که به ما اجازه میده داخلش برنامه رو بنویسیم و مستقیم اون رو روی پرزندمون آپلود کنیم. ما میخوایم اینجا از MU ادیتور استفاده کنیم. ادیتورهای خیلی زیادی هستن، شما میتونید با انواع مختلفشون کار کنید، ولی فعلا چون ساده تره ما MU رو انتخاب کردیم که دانلودش هم چیز خاصی نداره. آره، نسخه ویندوز رو دانلود میکنید، نصبش هم 2 کلیکه، چیز خاصی نداره. فقط زمانی که نصبش میکنید، من نرم افزار رو یه لحظه باز کنم. اگر براتونم رو دسکتاپ نیاورد، اینجا که سرچش کنید میاره MU ادیتور که بزنید، چون بعضی وقتا دسکتاپ نمیسازه. وقتی که تازه نرم افزار رو باز کردید از شما یه چند تا سوال میپرسه، میگه که میخواید نرم افزار رو برای چه کاری استفاده کنید. ما ESP رو انتخاب میکنیم و اوکی میزنیم. خیلی خب، چیز بعدی که ما بهش نیاز داریم فریمور میکرو پایتونه، برای اینکه ESP شما بتونه با زبان پایتون پروگرام بشه. سرچ میکنیم میکرو پایتون، اولین سایتی که اومد رو باز میکنیم. اگر سایت براتون باز نشد بعد از فیلتر شکن استفاده کنید. به بخش دانلود میریم، یه مقدار که بیاید پایینتر به ESP ها میرسید. معمولا تمام ماژول های ESP از این فریمور پشتیبانی میکنن، ولی اگر نسخه های خاصی دارید مثل S2 S3 فریمور مخصوص خودش رو دانلود کنید. خیلی خوب، روش کلیک میکنیم و میایم فایل بین آخرین ورژنش رو دانلود میکنیم. چیز بعدی که نیاز داریم یه درایور برای یه چیپ کوچولویی که رو خود ماژول ESP32 تون هست و کار ارتباط بین ESP و کامپیوتر انجام میده. سرچ میکنیم CP2102 درایور. سایت های زیادی هستن، من معمولا از سایت دومی دانلود میکنم. اینجا برای ویندوزش رو دانلود میکنید و اینستالش هم کار خاصی نداره. خیلی خب، حالا که تمام این کارا رو کردیم وقتشه که بریم سراغ ESP. ESP رو برمی‌داریم. این مدلی که من دارم دیو کیته، تفاوت خاصی با مدلی که شما دارید نداره. معمولا این مدل ها استفاده میشه، ولی خب این دوتا هیچ تفاوت خاصی ندارن، صرفا تفاوت ظاهری. کابلمون رو وصل میکنیم بهش و حالا نرم افزار MU رو باید باز کنیم. خب، این گوشه پایین همونطور که میبینید عکس یه چیپ کوچولو هست. من اگر جدا کنم ESP رو این قرمز میشه و وقتی وصلش کنم این که از ضرب در میره یعنی که ESP شما رو شناخته. خیلی خوب. به ستینگ میریم، بخش ESP فریمور، نسخه ESP اون رو انتخاب میکنیم که ما 32 براوز رو میزنیم، فایلی که دانلود کردیم از سایت میکرو پایتون رو بهش میدیم و اریز رو میزنیم. تو این مرحله اگر بخش کانکتینگ طول کشید شما نیاز فقط دکمه بوت رو روی ESP تون نگه دارید تا از این مرحله رد بشه. خیلی خب، اینجا این مقدار ممکنه 1 دقیقه طول بکشه. من این بخش رو کات میکنم و بریم به بخش تموم شدنش. خیلی خب، همونطور که میبینید 100% شد و فایل فریمور میکرو پایتون روی ESP ما آپلود شد. شما اگر این نسخه رو داشته باشید یه دونه LED کوچولو به پایه 2 ESP تون وصل شده که میتونید از تو خود کد روشن و خاموشش کنید. من چون فقط نسخه دیو کیت دارم نیاز دارم یه LED رو وصل کنم بهش. حالا از قبل آماده کردم. خیلی خب، یه LED کوچولو با این مقاومت به پایه 2 وصل کردم برای اینکه بتونیم روشن خاموش کردن پایه ها رو ببینیم چجوری انجام میشه. خب، میایم تو بخش کد. یه کتابخونه خیلی کلی داره میکرو پایتون به نام ماشین. داخل کتابخونه ماشین اکثر چیزای کانفیگایی که برای پینامون نیاز داریم موجوده و میشه گفت تو 90% کدامون استفاده میشه این کتابخونه. خب، الان برای اینکه ما بخوایم یه پایه رو مشخص کنیم که خروجی یا ورودی، نیاز به یه متغیر داریم. من اسمشو میذارم LED، مساویش میکنم با، از اینجا به بعدش یه سری دستوراته. ما نیاز داریم کتابخونه ماشین رو فراخوانی کنیم و یه سری متد رو روش اجرا کنیم. کتابخونه رو فراخوانی میکنیم. دات که بذارید تو زبان پایتون یعنی که میخواید یه متد رو استفاده کنید. ما پین رو استفاده میکنیم. اینجا خیلی مهمه. شماره پینی که میخواید
مساوی بشه با LED و دوباره متد خب این چیزی که اینجا نوشتم برای اینه که پین 2 خروجی در نظر گرفته بشه و مساوی بشه با LED. یعنی من الان هر جا LED رو بزنم یعنی منظورم پین 2 که خروجی شده. خب الان تستش میکنیم. ما LED رو میزنیم، یه متد میخوایم روش اجرا کنیم که متد روشن کردنشه. الان شما رانو که بزنید میبینید LED کوچولو روشن شد اینجا و من اگر برگردم این آن تبدیل به آف کنم و دوباره ران کنم خاموش میشه. به همین سادگی شما میتونید هر پینی رو خاموش روشن کنید. تو مرحله بعدی حالا ما یه بار LED رو میخوایم روشن کنیم، بعد از گذشت یه تایم اون رو خاموش کنیم. اینجا باید چیکار کنیم؟ یه کتابخونه دیگر رو ایمپورت کنیم. کتابخونه تایم. خب الان من LED رو اینجا روشن کردم، میخوام بهش بگم که بعد از 1 ثانیه خاموشش کن. بعد بنویسم تایم، یه متد فراخونی کنم به نام اسلیپ و داخل پرانتز اینجا هر عددی بزنم به ثانیه است. همونطور که دیدید اینجا اگر من اسلیپو میتونم به میلی ثانیه و میکرو ثانیه هم بزنم، ولی فعلا با ثانیهش کار میکنه. خب میخوام 1 ثانیه اینجا صبر کنه کد من، بعد از 1 ثانیه بیاد و LED منو خاموش کنه. خب بریم ببینیم که اجرا شدنش چجوری خواهد بود. LED روشن شد و بعد از 1 ثانیه سریع خاموش شد. یه بار دیگه رانش میکنم، روشن میشه و بعد از 1 ثانیه سریع خاموش میشه. حالا ما میخوایم این کار مدام تکرار بشه. بعد چیکار کنیم؟ یه حلقه بنویسیم. حلقه چیکار میکنه؟ حلقه تا ابد تکرار میشه. یعنی کد وقتی به این بخش میرسه دیگه تا ابد تکرار میشه. خب وقتی یه چند تا تکست هم با هم سلکت کنید و تبا بزنید همشون با هم میان جلو. خیلی خوب. الان زمانی که من اینو اجرا کنم درست کار نمیکنه. چرا؟ چون بعد از آف مستقیم برمیگرده رو آن و دیلی خوبی نداره. ما یه بار دیگه این تایم رو کپی میکنیم و اینجا قرار میدیم. خب الان اجراش کنیم ببینیم چجوری میشه. به همین سادگی ما یه چراغ چشمک زن کوچولو درست کردیم. الان نکته‌ای که داره، من اگر ESP رو قطع کنم و دوباره وصل کنم می‌بینید هیچ اتفاقی نمیفته. برنامه اجرا نمیشه. چرا؟ چون برنامه‌ای که ما اینجا داریم ران میکنیم مستقیما داره رو رم ESP ران میشه و تو حافظه‌اش ریخته نمیشه. حالا ما باید چیکار کنیم که وقتی برقش قطع و وصل کردیم این کار رو انجام بده؟ ما کدمون رو باید سیو کنیم. خب کد که سیو کردیم ببینید اینجا یه بخش فایل دارید. اگر خاموش بود دوبار روی یکی کلیک کنید میاد. یه بخش فایل دارید روش کلیک میکنید، معمولا دفعه اول ارور میده. ما میبندیم دوباره کلیک میکنیم و میاد بالا. میبینید اینجا حافظه USB32 شماست. حالا ما این کدی که نوشتیم رو میخوایم روش بریزیم. روش کلیک راست میکنید و به عنوان فایل مین روی دیوایس میریزیدش. خیلی خب همونطور که میبینید به عنوان فایل مین اینجا در نظر گرفته شد. حالا من اگه بیام و برق ESP رو قطع کنم و دوباره وصلش کنم ببینیم چی میشه. کد ما داره اجرا میشه بدون اینکه ما رانش کرده باشیم. و الان اگه به کامپیوترم حتی وصل نباشه با یه باتری روشن بشه باز کد ما اجرا میشه. خیلی خب فکر میکنم برای این قسمت کافی باشه. تو این قسمت یاد گرفتیم که چجوری فانکشن پین خروجی رو تعیین کنیم و چجوری روشن خاموشش کنیم. ممنون که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگر نظری دارید حتما برام تو کامنت ها بنویسید. لینک دانلود تمام چیزهایی هم که تو ویدیو گفته شد داخل دیسکریپشن براتون گذاشتم.